دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرکز هستم و امروز قرار با هم گردشی داشته باشیم در مسیر زیابر به شاندرمن. امروز پنجشنبه 13 دی ماه و ساعت حدود 9 صبح. چند وقت پیش ولاگ گردش در پنجشنبه بازار زیبای شاندرمن رو که یکی از زیباترین و جذابترین بازارهای استان گیلان هم هست در کانال قرار دادیم. لینک اون ولاگ رو براتون در قسمت توضیحات این ویدیو قرار دادم. ما برای رفتن به شهر شاندرمن از جاده ضیابر استفاده کردیم و تصمیم گرفتیم ولاگی از این جاده زیبا رو هم برای شما عزیزان ضبط کنیم. قبلا ولاگ جاده ماسال به شاندرمن رو هم در کانال قرار دادیم. زیابر جزء شهرستان صومعه است. بازار هفتگی در این شهر در روزهای دوشنبه برگزار میشه. زیابر به کدوهای خوشمزه و انواع محصولات کشاورزیش معروفه. ولاگ دوشنبه بازار زیابر رو هم در کانال قرار دادیم. شاندرمن جزء شهرستان ماساله. این شهر در همسایگی شهرهای ماسال، رضوانشهر، پونل، صومعه و خلخال اردبیل قرار داره. فاصله این شهر تا شهر ماسال حدود 6 کیلومتر و تا مرکز استان گیلان یعنی شهر رش حدود 55 کیلومتره. این شهر جزء شهرهای غرب گیلانه. مردم این شهر طالع سوانن. از جاهای دیدنی این شهر میشه به لیلاقات آلنزه، غار آویشو، دیوار اسپریسه، آبشار ویوز و روستای سیامک اشاره کرد. توی کانالمون ولاگ از شنبه بازار زیبای ماسال رو هم قرار داره که اون رو در پلیلیست مربوط به شهر ماسال کانالمون میتونین پیداش کنید. همینطور که در این ویدیو خواهید دید جاده های گیلان محل عبور حیوانات اهلی و وحشی هستند و خواهشاً در هنگام رانندگی سرعت مطمئنه رو رعایت کنید. اگر به دیدن زیبایی‌های استان گیلان و جاهای دیدنیش علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. در ضمن در کانال آشپزیمون هم آموزش انواع غذاهای گیلانی رو در فضای روستایی برای شما عزیزان قرار میدیم. لینک اون کانال رو هم براتون در توضیحات ویدیو قرار دادم. خواهشاً با لایک‌ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در روزهای یک شنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.